کشتار به ویژه در کردستان و زاهدان و بازداشت‌های گسترده در سراسر ایران، انقلاب در میانه ماه سوم خودش پرشور و روز به روز قوی‌تر به پیش میره و حکومت هر روز مستأصل و ناتوانتر از خاموش کردن و سرکوب این قیام. سلام، بیننده برنامه برای آزادی زندانیان سیاسی هستید. من باهره یزدان‌پناه با همکارم نگار نادری در بخش فنی با شما هستیم. حسن صالحی سخنگوی کمیته بین المللی علیه اعدام در این برنامه با ماست. خوش آمد میگم به میهمان برنامه. دستگاه قضایی حکومت از روز 7 آبان محاکمات نمایشی دستگیر شدگان اعتراضات رو شروع کرد. در ابتدا محسن رضازاده قراقلو، ببخشید اگر نمیتونم بعضی اسامی رو درست بگم، سامان سیدی یا سامان یاسین، محمد بروغنی، ابوالفضل مهری، حسین حاجیلو، سعید شیرازی محکوم به محاربه و افساد فلعرض شدند. محمد قبادلو حکم اعدام گرفت و حالا مجید رضا رهنورد، توماج صالحی و رضا نیکنامی و چه بسا کسانی که هنوز نامی از اونها نمیدونی. اولا میخوام اگر کسان دیگه رو هم میدونی حسن صالحی برای ما بگی و همینطور نظرت رو درباره صدور این گونه احکام رژیم جمهوری اسلامی برای ما بگی. به نظر تو چرا به سرعت شروع کردن به صدور این احکام و آیا برای ایجاد ترس و رعب و وحشت هست و یا اثر استیصال و ناتوانی؟ میشنویم. اولا خیلی متشکرم که منو دعوت کردید و این امکان رو گذاشتید که صحبت بکنم با بینندگان این برنامه. خدمتتون عرض کنم که میدونید که نزدیک به شاید بشه گفت 20,000 نفر در جریان اعتراضات اخیر دستگیر شدن که شاید نزدیک به 3,000 خورده‌ای فقط اسامی دستگیر شدگان ثبت شده و سرنوشت بقیه و اسامی بقیه هنوز معلوم نیست و یک وضعیت خیلی نابسامانی هست الان در زندان‌های جمهوری اسلامی. و از این میان تعدادی از دستگیر شدگان در کیفر خواست قضایی و اون مراسم تشریفاتی که برای محاکمشون انجام گرفت اتهام محاربه و یا افساد فلعرض بهشون زده شد و بعد در دادگاه‌های بدوی حداقل 6 نفر رو اونطوری که روزنامه های حکومت و خبرگزاری میزان وابسته به قوه قضاییه داده بود، گزارشش داده بود، اینها احکام اعدام گرفتن که البته گفتن که این احکام بدوی از اولیه است و به اصطلاح قابل تجدید نظر هستش در مراجع بالاتر. از میان کسایی که ما مطابقت دادیم با کیفرخواست قضاییشون و اون مواردی که اینا حکم اعدام گرفتن و پی بردیم اسامیشون میتونه کیا باشه، چرا که قوه قضایی جمهوری اسلامی اسامی کسایی که حکم اعدام گرفتن رو تحت عناوین دلایل پوچ اعلام نکرد، چون میترسه که کمپین براشون گذاشته بشه، کارزار براشون گذاشته بشه و اینا. ولی همونطور که شما گفتید یه تعدادشون مشخصه، بالاخره سهند نور محمدزاده، محمد قبادلو، محمد بروغنی و ماهان صدرات مدنی و منوچهر مهمان نواز، اینها از جمله کسایی هستن که میتونن در لیست اعدامی ها قرار گرفته باشن، یعنی حکم اعدام در موردشون صادر شده باشه. ولی افزون بر این، اخباری که روزهای گذشته تقریبا گفته میشه 12 نفر از این اتهامات محارب و افساد فلعرض دارن که حالا به هر حال 6 نفرشون حکم گرفتن و بقیه داره در موردشون دادگاه های اون تشریفاتی برگزار میشه که حکمشون صادر بشه. از در مورد سامان سیدی یا سامان یاسین شما اشاره کردید، توماج صالحی رو اشاره کردید که خب اینا میگن دادگاه هنوز نهایی نشده، دادگاه برگزار نشده، ولی توماج رو به هر حال تو کیفر خاص قضایی که بهشون صادر کرد، هم برای توماج هم برای یاسین اونجا هم اتهام محاربه و افساد فلعرض به اینها
زده شده که طبق قوانین شرعی حکمشون اعدامه. منتها دو مورد دیگه هم هست که اینا مهمه. اول قبل از اون اجازه بده من به مورد سهند نور محمدزاده اشاره بکنم که یک جوانی که الان کیسش خیلی مورد توجه قرار گرفته، گویا این که از میان سه دو دادقاضی که حکم رو به هر حال دادن، یکیشون مخالف اعدام بوده، یکیشون موافق اعدام بوده، ولی با این حال بر اساس اون حکمی که قاضی اول داده اینا حکم صادر کردن، حکم اولیه رو صادر کردن، در حالی که همون وکیل حتی تسخیرش هم گفته این باید بده به دادگاه سوم، قاضی پیش قاضی سومی که حکم رو سکن بکنه، تایید بکنه، و اگه تایید بکنه اون موقع حکم اولیه قطعی میشه. ایشون جرمش چیه؟ این که سطل آشغال دارن، طبق همون چیزی که از سطل آشغال رو آتیش زده راهبرنان ایجاد کرد. حالا همینم خود این فرد که متهم، انسان که به هر حال پدرش مصاحبه کرده با روزنامه‌های حکومتی، حتی انکار میکنه، میگه قضیه از این قرار نبوده. یعنی میخوام بگم به همچی جرایمی. فرد دیگه ای که از دستگیر کردن اکبر غفاری هستش. ایشون جرمش این بوده که به یه دست معترضین پناه داده تو خونهش، در خونهش رو باز کرده به اینا پناه داده، دستگیرش کردن و وقتی میبرنش زندان، ایشون رو از اونجایی که سواد کافی نداشته تحت اون فشارهای شکنجه روانی و جسمی و اعترافات اجباری که بهش تحمیل میکنن، مجبورش میکنن زیر برگی رو امضا بکنن که من این نفر کشتم. خودش نمیدونسته که چی هست این برگه، این برگ آدم نمیدونسته چون سواد نداشته بخونه و اینا، همینطوری امضا کرده، اونم تحت فشار که یکی از همبندیهاش بعدن در زندان بوده این رو افشا میکنه و توضیح میده به مدیا و میاد بیرون به رسانه‌های جمعی و اینا. خب این یکی از مواردیه که میخوان اعدام بکنن کسی رو، بهش یک قتلی رو مثلا نسبت دادن که در واقع همچی چیزی اتفاق نیفتاد. یه مورد دیگه مجید رضا رهنورده که الان یه فیلمایی هم انتشار دادن، اون رو گفتن عامل قتل دوتا بسیجی در مشهد هستش و ضمن اینکه خواسته از ایران خارج بشه دستگیرش کردن، از این سناریوهایی که خودشون گفتن و معلومه چشمن بهش زدن، زیر فشارش گذاشتن و گفته مثلا اعترافات اجباری که خودتون میدونید داستانش چیه و اینم در خطر اعدام قرار داره و به هر حال گفتن هنوز البته دادگاهش درست نشده، اخباری بود که ضرب الاجل گذاشتن میخوان سریعا اعدامش کنن، خوشبختانه هنوز اعدامش نکردن و ما امیدواریم که اعدامش نکنن. در صورت اینها مواردی که ما دسترسی داشتیم بهش اطلاع پیدا کردیم و هر روزم اخبار تازه تری میاد. اینکه جمهوری اسلامی هدفش چیه، من صحبتام طولانی شد، این رو بگم. ببینید جمهوری اسلامی به خوبی میدونه که با کشتن کسی نمیتونه مردم رو بترسونه، به نظر من. یعنی خودشون میدونن اگر دست ببرن و تعرض بکنن به جان و هستی این معترضین دستگیر شده، انگار بنزین رو آتش ریختن و جامعه بیشتر منفجر میشه. متوجه؟ یکی از نگرانی های جمهوری اسلامی اینه که یه عده تو این زد خوردهای خیابانی که اتفاق افتاده، یه عده از بسیجی ها و نیروهای سرکوبگر جمهوری اسلامی گوشمالی داده شدن، بعضیشون مردن، ساقط شدن، سقط شدن و جمهوری اسلامی میخواد یه کاری بکنه که بگه که خب من به فکر نیروهام هستم، اگه کسی رو نگیرم بکشم فردا میگن این نیروهای من با چه جرأتی، با چه دلی برن تو خیابون جلوی معترضین بایستن وقتی که خود حکومت مثلا پشت اینا رو نمیگیره. یه دلیل این که این بساط اعدام رو میخواد برپا بکنه، علاوه بر انتقام جویی، علاوه بر زهر چشم گرفتن از معترضین که طبعا هیچ گونه اثری نخواهد داشت، اینه که بالاخره دلاری بده نیروهای سرکوبگر خودشون که بتونه فردا بفرسته تو خیابون بگه به هر حال ما پشت شما هستیم، اگرم اتفاقی بیفته شما بلای سرتون بیاد، ما اونهایی که به شما آسیب رسوندن رو محاکمه میکنیم و دادگاهی میکنیم. اینها مجموعا اهداف جمهوری اسلامیه و مردم هم جواب اینها رو گفتن، دادن و گفتن هر کسی رو شما اعدام بکنید خلاصه قیام میشه و
شلوغی ها بیشتر میشه. ممنون. کمیته شما سالاست که علیه اعدام فعالیت میکنه. در این زمان حساس چه کارهایی انجام دادی و همینطور چه فعالیتهایی در برنامه کاریتون میتونه باشه؟ ببینید، اولین فعالیت ما اینه اطلاع رسانی کردن در مورد این احکامو که صادر میشه، کسایی که محکوم میشن به اعدام، اینها رو ما باید بشناسونیم به جامعه، اسم و مشخصاتشون. تمام تلاش ما اینه که به اینا چهره بدیم. اینا یه سابقه ای دارن، اینا یه خانواده ای دارن، اینا یه عزیزانی دارن، اینا یه انگیزه داشتن که حتی اومدن به خیابون. اینها به خاطر همه مردم اومدن تو خیابون دست به اعتراض زدن و ما باید اینا رو بشناسیم. اینقدر در موردشون حرف بزنیم در رسانه‌ها، در شبکه‌های اجتماعی، به طوری که جامعه بدونن یه عده جون هستیشون رو گذاشتن کف دستشون، به خاطر ما رفتن تو خیابونا و الان در خطر اعدام هستن. اسامیشون رو و از اسامیشون هشتگ درست کردن تا عکساشون رو باز تکثیر کردن در مدیای اجتماعی. این کاری بوده که ما سعی کردیم پیگیری بکنیم، اسامی رو پیدا بکنیم، تماس بگیریم اینور اونور و از خانواده ها خواستیم که با ما در تماس باشن که ما بتونیم کیسا رو پیگیری بکنیم و دنبال بکنیم. این یه جنبه از کار ماست. یه جنبه از کار ما این بوده که در همه اعتراضات موجود که در جریان به خصوص در خارج کشور، این بوده که ما عکسای عزیزان رو منتشر کردیم، اسم و مشخصاتشون نوشتیم و با خودمون به تظاهرات ها در کشورهای مختلف، در شهرهای مختلف بردیم و این رو در نطقهایی که در این تظاهرات ها کردیم، در مطالبی که برای روزنامه های متعدد غیر فارسی زبان یعنی در کشورهای اروپایی نوشتیم، باستا بخصوص در سوئد ما یکی از فعالین علیه اعدام داریم، آقای زهرنام اسدی که خیلی اکتیو هستن توی زمینه، اینها رو بازتاب بدیم و به گوش جهانی برسونیم که عده زیر خطر تیغ اعدام قرار دارن و جهان باز کاری بکنه که، و خوشبختانه هم بازتاب پیدا شده. اینا کارهایی که ما کردیم و طبعا کارهای دیگه هم که هست در دیدارهایی که سعی میکنیم سازمان بدیم با مقامات مختلف، حالا از نهادهای حقوق بشری گرفته تا مقامات دولتی تا مثلا نمایندگان وزرای امور خارجه از کشورهای اروپایی در سوئد، سنتا ما این کار رو کردیم، بریم و یه لیستی رو این لیست رو در اختیارشون بگذاریم و بگیم شما باید نسبت به این مسائل واکنش نشون بدید، که خوشبختانه ما شاهد اتفاقاتی هستیم که میدونی شورای حقوق بشر سازمان ملل قطعنامه رو تصویب کرد که با اونجا بمون یک کمیته حقیقتیاب قرار رصد کنه این سرکوب معترضین در ایران رو و عاملین و عاملین این سرکوب ها رو شناسایی بکنه، ثبت بکنه و زمینه های مجازات و محاکمه اونها رو فراهم بکنه. و یا اینکه همین الان بحثی که سر برجام بود عملا کنار رفته، اومده سر حقوق بشر متمرکز شده و فرض کنین کشورهای اتحادیه اروپا گفتن ما مذاکرات رو با جمهوری اسلامی به طور موقت هم شده قطع میکنیم. خب اینا نشانه گذاری کردن برای جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی رو زیر فشار گذاشتن که بسیار مهمه و ما هم در این تلاش ها طبعا سعیم است. چه پیشنهاد و توصیه‌ای داریم به دیگران مثل احزاب سیاسی و چه فعالین مخالف جمهوری اسلامی و چه سایر مردم که در این رابطه چه کارهایی میتونن بکنن که مؤثر باشه؟ ببینید، از مردم، همه مردم، من درخواستم اینه که صحنه خیابون رو حفظ بکنن، به اعتراضات خیابونیشون طبعا ادامه بدن و صدای همه عزیزانی باشیم که دستگیر شدیم، صدای توماس صالحی باشیم، صدای سامان یاسین باشیم، صدای سرنور محمدزاده باشیم، صدای محمد قبادلو باشیم، صدای محمد بروغنی باشیم، صدای ماهان صدرات مدنی باشیم، صدای منوچهر مهمان نواز باشیم، صدای اکبر غفاری باشیم، صدای مجید رضا
رهنورد باشیم و صدای همه کسایی باشیم که به خاطر آزادی و به خاطر آزادی همه ما به خیابان رفتن و الان به اسارت جمهوری اسلامی در اومدن. ما اگر این اعتراضات رو به فروکش بره، خاموش بشه، که من امید که اینطوری نیست و همه شواهد نشون میده که همونطور که شما هم در ابتدای برنامه گفتید انقلاب داره میره جلو، عمیق‌تر و پربارتر و خیلی گسترده‌تر داره میره جلو، به هر حال شواهد نشون، ولی اگر جمهوری اسلامی احساس بکنه چیزی فروکش میکنه، اعتراضات فروکش میکنه، بنابراین قطعاً بدونید که اینا میرن پای اعدام‌ها و قطعاً بدونید که انتقام خواهند گرفت. ما باید در خیابان باقی بمونیم و در همه جا، از مدرسه، دانشگاه، محل کار و جاهای مختلف، ما بتونیم صدای اعتراضمون رو علیه این دستگیری ها، علیه احکام اعدام و علیه سرکوبگران جمهوری اسلامی بلند بکنیم، بگیم که این سرکوب ها اعتراض در اعتراض شما تأثیر نمیذاره، بگیم که خواهان لغو همه احکام اعدام هستین. گفتن و شماری از مردم، نهادهای مدنی در ایران چندی پیش بیانیه ای دادن و این اعدام ها رو محکوم کردن و خیلی هم با صراحت. از این بیانیه ها باید زیاد در جامعه منتشر بشه، از هر در و کوچه ای باز این بیانیه ها صادر بشه، محلات هست، شوراهای محلات، اتحادیه‌های، نهادهای کارگری که هستن، باید نسبت به وقایع دستگیر معترضین دستگیر شده، شرایطشون تو زندان و همینطور احکام اعدام خیلی حساس باشن، بیانیه بدن، اظهار نظر بکنن و نذاریم اسم اینها به دور از ذهنها بره، همیشه ملکه ذهنمون بشه. این بسیار مهمه. و یک نکته بسیار مهم دیگه، همین یک شنبه‌ای که هر حال داشتیم اعتراض کردن خانواده، به طور مرتب در مقابل زندان ایوین دارن اعتراض میکنن، نزدیک به 20,000 نفر رو اینا دستگیر کردن و خانواده در پی اینن که بدونن چه بلایی سر عزیزانشون اومده. این خانواده ها رو تنها نذارید، همراهشون باشید، همراهی کنید باشون، و اگر کسی معلوم بشه که کسی رو میخوان اعدام بکنن، پاشنه در زندان رو از جا بکنید، جمع بشید و نذارید و صداتون رو بلند کنید علیه اعدام و اعدام نکنید. و بالاخره اینکه از خود خانواده های این عزیزان دستگیر شدم میخوام پا پیش بگذارم، میدونم که جمهوری اسلامی شما رو تهدید میکنه، میدونم که جمهوری اسلامی به شما گفته اگر شلوغ بکنید براتون، برای بچه هاتون، برای عزیزانتون خطرات بیشتری تولید میکنید، ولی به این حرفا گوش نکنید. باور کنید ما نگرانی شما رو احساس میکنیم، ولی این جوون ها و این اسیرانی که زیر تیغ اعدام دارن هرچی بیشتر شناخته تر بشن، هرچی بیشتر اسمشون سر زبون ها بیاد، اینها نمیتونن به اینها تعرض بکنن. برای همین هم هست اکراه دارن اسمشونو بگن. قبلا اسامی رو میگفتن، کمپینای جهانی را میفته، الان ما خودمون میتونیم تشخیص بدیم اسامی کیان و با کمک شما خانواده ها هست که میتونیم اطلاعات بیشتری رو به دست بیاریم. بنابراین همکاری بکنیم با ما، کمیته بین المللی علی اعدام، با کمیته مبارزه برای آزادی زندانیان سیر، با رسانه های فارسی زبان و هر کسی که برای آزادی مبارزه میکنه همکاری بکنید و به سازمان ها، احزاب. من خواهشم اینه که این مسئله آزاد شدن دستگیر شدگان رو در رأس و امور خودشون قرار بدن، فعالیت های خودشون قرار بدن، اطلاعیه بدن، بیانیه بدن و با صدای بلند مردم رو فرا بخونن که در مقابل این دستگیری ها، اذیت آزار و سرکوب های جمهوری اسلامی محکم و قاطعانه بایستیم. همه باید دست و دست هم بذاریم تا بتونیم جلوی این حکومت وحشی بایستیم و مجبورش کنیم که احکام اعدام لغو کنه و کاری بکنیم که با تیپا
بندازیمش تو دره سرنگونی. ممنون. حسن سالری، چقدر فکر میکنی این توفان های توییتری و هشتگ هایی که با نام بازداشت شده ها، کسانی که حکم اعدام گرفتن، کشته شده ها، چقدر فایده داره در روند بهتر شدن این کار و جلو رفتن؟ بسیار مهم هستش به نظر من این توفان های توییتری. بسیار ببینید سال 98 همین توفان های توییتر، سونامی توییتری، اون موقع اگر خاطرتون بود باشه گفتم که ما برای اون سه جوان معترض آبان ماه را افتاد تحت عنوان با اون هشتگ اعدام نکنید که خیلی گل کرد، میلیون ها، چند صد میلیون نفر بالاخره اینو ریتوییت کردن و رکورد زد اصلا در تاریخ فکر کنم توییتر و شبکه های اجتماعی رکورد زد و بسیار مهم بود، مثل بوم ترکید. به طوری که من این همیشه گفتم، به طوری که وقتی که ما بعد، درست بعد از همون ایام که وقتی یک دیداری با مقامات وزارت امور خارجه سوئد داشتیم رفتیم پلیشون، اونا میگفتن در شگفت مونده بودن که بابا شما چقدر برحال ترکندید که همه جای دنیا متوجه اینا شد. خب نتیجهش چی شد؟ نتیجهش این شد که اون احکام اعدام اون سه نفر لغو شد و نه فقط لغو شد، الان بیرون از زندان هم میدونم براشون برنامه دادگاه های دیگه تشکیل دادن و اینها، ولی بالاخره از مرگ قطعی ما اینا رو نجات دادیم. ببین اونجا اسامیشون رو گفتن و گفتن حتی دیوان عالی کشور تایید کرده، الان دست و اسا دارن را میرن، میگن حکم اولیه است، بعدیه، حکم قطعی نیست، امکان تجدید نظر وجود داره و اینطوری دارن جمهوری اسلامی داره رفتار میکنه. خودشون میدونن دارن با دم شیر بازی میکنن، دست ببرن، دست دراز بکنن به تن و جان اینا و بخوان جون این عزیزان رو بگیرن، میدونن که جامعه منفجر میشه و بنابراین من میخوام بگم ما این انفجارمون رو باید قبل از اینکه بخواد یه همچنین اتفاقی بیفته نشون بدیم. و چطوری نشون میدیم؟ یکی از شیوه هاش همین توییتر زدن و کار تو شبکه های اجتماعی که شما عرض کرد. ممنون از حسن صالحی از سوئد. مرسی. صحبت های حسن صالحی، سخنگوی کمیته بین المللی علیه اعدام رو شنیدیم. حالا بشنویم از اعتراضات و اعتصابات. در این روزها شاهد اعتصابات بازاریان در شهرهای مختلف به خصوص در کردستان بودیم. ذوب آهن اصفهان در روزهای 24 و 25 آبان و همینطور کارکنان شرکت صنعتی تولیدی مرتب، کارگران سیف خودرو وابسته به شرکت مرتب، همینطور پالایشگاه 12 فاز 22 و 24 و الان کامیونداران در محورهای مختلف کشور به اعتصاب و اعتراض پرداختند. همینطور دانشجویان در دانشگاه های بسیاری از شهرها تقریبا هر روز دست به اعتراض و تحصن میزنند و دانش آموزان هم کماکان به اعتراض خودشون ادامه میدن. در بخش پایانی برنامه توجه شما رو به آدرس های تماسمون جلب میکنم. منتظر پیشنهادات شما در بهتر شدن برنامه خودتون هستیم. مرسی که با ما همراه بودید و تا برنامه دیگه، شب و روز در هر کجای دنیا که هستید خوش.